در سومین روز نشست سازمان جهانی آزادی در کشور لیتوانی، اعضای این سازمان پس از برگزاری انتخابات نمایندگان اصلی مناطق مختلف را مشخص کردند. جزئیات در گزارش وحید کرمی، خبرنگار آزاد. امروز 7 نوامبر، سومین روز نشست سازمان جهانی آزادی در حالی ادامه پیدا میکنه که انتخابات داخلی این سازمان برگزار شد و در بخش منا، خاورمیانه و آفریقای شمالی، نیلوفر ایوبی، فعال حقوق بشر افغان، به عنوان دبیر این بخش انتخاب شد. درست بعد از انتخابات صحبتی داشتم با خانم ایوبی که گوشه هایی از اون رو با هم میبینیم. کلن تمام فعالیت های من، تمام تلاش من فعلا فوکسش روی زنان و دختران افغانستان است و همچنان وضعیت افغان های خارج از کشور، چی در مهاجره، چی در منطقه، چی در اروپا و آمریکا و جهان. و در کل هدف ما در این کنگره همی است که با دکتاتورهای که در منطقه قرار دارند دست به دست هم داده، از تجربیات همدیگر استفاده کرده و به یکدیگر سپورت شده با اینا مبارزه کنیم که انشاءالله موفق هم خواهیم شد. در میان اسامی هیئت مدیره بخش منا، سردار پاشایی، فعال مدنی ایرانی، نیز جز انتخاب شدگان بود. سردار در مورد برنامه های آتی این بخش کمی بیشتر به ما توضیح داد. هدف اینه که ما از لحاظ قانونی بتونیم سازمان رو جلو ببریم و رسمیت پیدا کنه. الان هم اون بخشی که مثل قانون اساسی هست نوشته شده و همین که اعضا از طریق انتخابات آزاد با رأی اعضا انتخاب شدن و تأثیری هم که میتونیم روی ایران داشته باشه، همونطور که گفتم رنجای همه ما شبیه همه، رؤیاهای ما شبیه همه، روشهای سرکوب حکومت هم شبیه همه. اینه که تأثیری که میتونی داشته باشه امید بده و اینجا فکرامون رو هم بریزیم برای اینکه راهکاری رو پیدا کنیم. در 4 بخش دیگر این سازمان که بر اساس مناطق جغرافیایی تقسیم شده، انتخابات داخلی برگزار شد و هیئت مدیره هر بخش به صورت جداگانه مشخص شدند. از امروز اعضای اصلی این بخش‌ها با یکدیگر دیدارهایی را خواهند داشت تا برنامه‌های اصلی سازمان را در سال آینده مشخص کنند. هیئت مؤسس این سازمان متحد کردن اپوزیسیون کشورهای مختلف رو در اولویت برنامه‌های خودش قرار داده تا با تأثیر بر جوامع بین‌المللی باعث شکست پیوند بین حکومت‌های مستبد بشه. به گفته اونها، سازمان جهانی آزادی مکانی خواهد بود برای دفاع از مردم استبداد زده. وحید کرمی، گزارشگر آزاد، لیتوانی.